ما به حمدالله یک مردم سالاری آمیخته با رقابت و سلامت در کشورمون داریم. اظهارات خامنه‌ای در مراسم تنفیذ پزشکیان، اذعان به مشارکت پایین و این اظهار نظر که حضور مردم در انتخابات جمهوری اسلامی در درجه اول اهمیت قرار ندارد. ما در جمهوری اسلامی در این 40 و چند سال 10 انتخابات داشتیم. با حضور پر انگیزه مردم، گاهی بیشتر گاهی کمتر، این در درجه اول اهمیت این قرار نداره. پزشکیان که گفته بود برای اصلاح امور آمده، هم بار دیگر تاکید کرد که آمده تا سیاست‌های رهبر حکومت را اجرا کند. تعهد به اون چشم‌اندازی است که مقام معظم رهبری تعریف فرمودند، سیاست‌های کلی است که ابلاغ نمودند. دولت در جمهوری اسلامی عوض شد، اما بسیاری می‌پرسند خب که چه؟ سلام، صبح همه شما شنوندگان عزیز بخیر. من علی حمیدانی هستم. این پادکست بامدادی دوشنبه 8 مرداد 29 ماه میلادی ژوئیه است. بسیار خوش آمدید. در برنامه امروز به طور مفصل به مراسم تنفیذ حکم ریاست جمهوری مسعود پزشکیان، حواشی و واکنش‌ها با آن خواهم پرداخت. اینجا لندن است. صبح دوشنبه همه شما شنوندگان عزیز بخیر. خدمت شما هر کجایی که هستید در این بامداد تابستانی، بامداد دوشنبه سلام میکنم. اگر که در ایران هستید، در افغانستان هستید، هفته تقریبا به نیمه رسید. اگر در سایر نقاط جهان هستید، هر جا که هستید، امروز روز نخست هفته است. امیدوارم هفته بسیار خوبی در انتظارتون باشه. عرض کنم خدمت شما که دوست دارم امروز رو آغاز بکنم با یادآوری این نکته که در سال 2000 در چنین روزی گوگوش، شاهمایه هنر ایران، بعد از 21 سال سکوت اجباری بعد از انقلاب بالاخره روی صحنه رفت و اون شب به نظر من در تاریخ موسیقی ایران امشب باید ثبت بشه که ثبت شده. هزاران نفر در تورنتو کانادا جمع شدن تا خانم گوگوش رو 24 سال پیش در چنین روز و شبی ببینند که گوگوش، این حدیده موسیقی و هنر ایران، بعد از 21 سال چه شکلیه، چطوریه، صداش چه شکلیه. به هر حال دلم میخواد که به همین دلیل برنامه امروز صبح رو قبل از اینکه بپردازیم به خبرها با ترانه‌ای آغاز بکنم از اولین آلبوم خانم گوگوش بعد از اینکه از ایران بیرون اومدن به نام دلتنگی، آلبوم زرتشت. ترانه دلتنگی، ترانه‌ای که ترانه سراش مسعود کیمیایی هست، آهنگ رو خود خانم گوگوش ساخته و تنظیم از بابک امینی. من فقط از مال دنیا دوتا پنجره دارم، یکیش یک کف دست آسمون و تو یکیش پرنده دارم. من فقط از مال دنیا میشه من نباشم که توی نیاز قلبم صدای صد تا پرنده مثل آواز
بسیار این ترانه ترانه زیبایی هست. امیدوارم خانم گوش در این کنسرت های آخری که دارن اجرا میکنن این ترانه رو روی صحنه اجرا بکنن. عرض کنم خدمت شما که در این دوشنبه به شما بگم که ایران یعنی شهرهای مختلفش آتش باران اینقدر گرمه. تهران امروز قرار هستش که حداکثر دما به 35 درجه بالای صفر برسه. دیدم که گرمترین شهر جهان دیروز در ایران بود، شهر زابل. تقریبا دمای هوا 50 درجه هست در زابل. تهران گفتم رد شدم، اما میگن که هوا آلودگی بسیار هم داره. در گزارش‌ها میخوندم شهرهای دیگه ایران رو هم برای شما من بگم. عراق امروز قرار هست حداکثر دماش به 33 درجه برسه. تبریز امروز 25، خنک شده تبریز. اصفهان امروز حداکثر 33، بندر عباس امروز حداکثر 38، در سایر نقاط جهان واشنگتن پایتخت ایالات متحده آمریکا امروز حداکثر 33 و در تورنتو و مونتریال کانادا امروز حداکثر دما به 30 درجه بالای صفر خواهد رسید. و بریم سراغ گزارش‌های خبری. مسعود پزشکیان بر کرسی ریاست جمهوری نشست تا آنطور که خود دیروز در حضور خامنه‌ای گفت سیاست‌های رهبر حکومت اسلامی را اجرا کند. من و دولت آینده رسالت و مسئولیتمان برای رسیدن به این چشمانداز، تعهد به اون چشماندازی است که مقام معظم رهبری تعریف فرمودند، سیاست‌های کلی است که ابلاغ نمودند و قانون برنامه است که در مناظرات هم تأکید می‌کردیم. اگر ما این چشمانداز رو بپذیریم که عمل بکنیم و هم قسم بشیم چارچوب‌های سیاست‌های کلی رهبری رو در اجرا عملیاتی کنیم، کشور ما بدان جایی خواهد رسید که برترینیم و بهترینیم و بالاترین. دیروز مراسم تنفیذ حکم ریاست جمهوری مسعود پزشکیان که در محل زندگی علی خامنه‌ای یا آنطور که رسانه‌ها میگویند بیت رهبر جمهوری اسلامی با حضور مقامات ارشد سیاسی و نظامی از جمله رؤسای قوای سه‌گانه برگزار شد. در میان مقامات دو رئیس جمهوری سابق احمدی نژاد و خاتمی نبودند. خامنه‌ای در سخنرانی دیروزش گفت که در جمهوری اسلامی مردم سالاری حاکم است. ما به حمدالله یک مردم سالاری آمیخته با رقابت و سلامت در کشورمون داریم. این مردم سالاری که امروز در کشور ما وجود داره، عزیزان من، ارزان و آسان به دست نیامده. این نتیجه قیام مردم در قبال یک وضع نابسامان و مصیبت باری است که در گذشته در این کشور وجود داشته. خامنه ای در بخش دیگری از سخنرانی خود با وجود گذشت بیش از 45 سال از عمر جمهوری اسلامی به رضا شاه و محمد رضا شاه حمله کرد. در این بخش از سخنرانی خودش رهبر حکومت اسلامی ضمن تحریف وقایع تاریخی رضا شاه را دیکتاتوری خشن و بی‌رحم خواند. خصوصیت و شاخص مهم حکومت پهلوی اول، خصوصیتش عبارت بود از یک طرف دیکتاتوری خشن و مظلوم کشی و فشار به ملت و از یک طرف ذلت و اطاعت و انفعال در مقابل عوامل خارجی، با مردم سختگیری و سرکوب انجام گرفت، با دین و دینداری و روحانیت که عامل مهمی در حرکت مردم بود صریحاً علناً مبارزه شد. صدای علی خامنه‌ای رو شنیدید. خامنه‌ای در بخش دیگری از سخنرانی خود با اشاره ضمنی به تحریم انتخابات توسط مردم گفت که حضور مردم در انتخابات در درجه اول اهمیت قرار ندارد. ما در جمهوری اسلامی در این 40 و چند سال ده ها انتخابات داشتیم. انتخابات مجلس، انتخابات ریاست جمهوری، انتخابات شوراها، انتخابات مجلس خبرگان قانون اساسی، انتخابات خبرگان رهبری و همه همراه با رقابت، با سلامت، با حضور پر انگیزه مردم، گاهی بیشتر گاهی کمتر.
این در درجه اول اهمیت این قرار نداره. در جریان توصیه‌های علی خامنه‌ای به مسعود پزشکیان در بحث سیاست خارجی، خامنه‌ای خواستار گسترش روابط جمهوری اسلامی با کشورهای آفریقایی، آسیایی و کشورهایی شد که در دوره انزوای بین‌المللی جمهوری اسلامی، آنطور که خامنه‌ای گفت، به حکومت کمک کردند، یعنی روسیه و چین. یکی از اولویت‌ها ارتباط با کشورهایی است که میدان دیپلماسی ما رو میتونن گسترش بدن، مثلا کشورهای آفریقا، کشورهای آسیا. یکی از اولویت‌ها ارتباط مستحکم با کشورهایی است که در این سالها در قبال فشارها از ما حمایت کردند، به ما کمک کردند، چه در سازمان ملل، چه در غیر سازمان ملل، چه در میدان عمل، همکاری‌های اقتصادی و غیره. رهبر حکومت اسلامی در بخش دیگری از سخنرانی خود به رابطه جمهوری اسلامی با کشورهای اروپایی پرداخت و گفت ارتباط با آنها برای جمهوری اسلامی اولویت ندارد. خامنه‌ای از کشورهای اروپایی به خاطر پرداختن به آنچه پدیده جعلی حقوق بشر نامید انتقاد کرد. علت این که کشورهای اروپایی رو بنده به عنوان اولویت ذکر می‌کنم این است که اینا با ما این چند ساله خوب رفتار نکردند. در قضیه تحریم‌ها، در قضیه نفت، در قضایای گوناگون، در عناوین جعلی مثل حقوق بشر و امثال اینا بد رفتار کردن با ما. این رفتار بد رو نداشته باشن، البته ما اونم جزء اولویت های ماست، اونم جزء مواردی است که ارتباط با اونها برای ما دارای اولویت. البته چند تا کشور هستن که ما اذیت های اونها رو، رفتار عنادآمیزشون رو فراموش نمی‌کنیم. صدای علی خامنه‌ای رو شنیدید. تصاویری که تلویزیون حکومتی ایران روز گذشته مخابره کرده از مراسم تنفیذ حکم ریاست جمهوری اسلامی با واکنش‌های متعددی در شبکه‌های اجتماعی روبرو شده. خوشوبش علی لاریجانی و حسن روحانی با سعید جلیلی که کنار آنها نشسته بود توجه بسیاری را جلب کرده. محمد جواد ظریف و محمد جواد آذری جهرومی نه در ردیف‌های اول که در انتهای سالن نشسته بودند. همینطور در میان مدعوین زن حضور دختر مسعود پزشکیان در کنار زینب سلیمانی، دختر قاسم سلیمانی و همسر محمد باقر قالیباف بحث برانگیز شده. مشخص نیست که چرا دختر سلیمانی و زن قالیباف که فاقد مسئولیت‌های رسمی در جمهوری اسلامی هستند در این مراسم حضور داشتند. در میان سایر شرکت کنندگان در مراسم تنفیذ حکم ریاست جمهوری حضور محمد رضا شریفی نیا بازیگر هم خبرساز شده. تاکید چندباره پزشکیان به پیروی از سیاست‌های رهبر حکومت اسلامی در میان مقامات فعلی و پیشین حکومت هم واکنش داشته، از جمله کمال خرازی وزیر پیشین خارجه و رئیس شورای راهبردی سیاست خارجی. در گفتگو با تلویزیون حکومتی نزدیکی مسعود پزشکیان به رهبر حکومت اسلامی و اعتماد به گفته او حضرت آقا به مسعود پزشکیان را از محاسن دولت پزشکیان نامیده. اعتمادی که وجود داره الان بین آقای دکتر پزشکیان و حضرت آقا، این خودش پایه بسیار مهمی است. این باعث ترجمه بشه در شکلگیری دولت که این اعتماد رو تقویت بکنه و دولت بتونه به معنای واقعی کلمه و با حمایت همه افراد از جناح‌های مختلف انشاءالله وظایف سنگینی رو که در این دوران بسیار دشوار و پر گرفتاری بتوانه حل بکنه. ما خوب در شرایطی هستیم که فشار بین‌المللی روی ایران بسیار زیاد هست. تحریم خودش یکی از همین فشارهاست که آثارش رو خوب می‌بینیم که در زندگی مردم چگونه است. برای حل این مشکلات و مسائل طبیعتاً یک دولتی باید باشه که دولت ملی باشه و همه قبولش داشته باشن و همه انشاءالله بیان میدون، هم از نمایندگان مجلس، هم از هم احزاب، گرایش‌های مختلف، تا اینکه انشاءالله با حمایتی که بین دولت و رهبری شکل میگیره و وجود داره انشاءالله بتونن مسائل مشکلات مملکت رو حل و فصل کنن. صدای کمال خرازی رو شنیدید. غلامعلی حداد‌عادل هم در گفتگو با بخش خبر تلویزیون حکومت با اشاره به نزدیکی مسعود پزشکیان و خامنه‌ای و توصیه رهبر حکومت به مجلس برای تعامل با او درباره رأی اعتماد
مجلس به وزرای پیشنهادی پزشکیان با اشاره ضمنی به نقش محمد جواد ظریف در تعیین وزرای آینده گفته که این مسئله میتواند برای پزشکیان دردسرساز باشد. والا اگر آقای پزشکیانی که ما میشناختیم تو مجلس که به سلامت اخلاقی و مالی و اعتقادیشون اعتقاد داشتیم، با اینکه حالا سلیقه سیاسی خاصی هم داشتن، اگه آقای پزشکیانی که توی این ایام بعد از انتخابات ما دیدیم به خصوص خودشون تصمیم بگیرن، به نظر من مشکلی نخواهند داشت. اگه شخص آقای پزشکیان در نهایت تصمیم بگیرن، که قاعدتاً هم خودشون تصمیم میگیرن، این حرف منم جسارت تلقی نشه، ولی اگر خدای نکرده اینطور باشه که یک فرستی جلویشون بگذارن و بگن که اینا رو ببرید مجلس، خب اون ممکنه که درد سرساز باشه، مشکل ساز باشه. حالا آقا هم به نمایندگان مجلس توصیه کردن که آقای رئیس جمهور رو کمک کنید، پیروزی ایشون پیروزی ماست، پیروزی همه است. از این طرف هم با آقای پزشکیان گفتن که شما چه جور وزرایی معرفی بکنید، اگه آقای پزشکیان این شاخص ها رو رعایت بکنه قطعا مجلس کمک میکنه و دولت هرچی زودتر کار خودش آغاز بکنه. صدای حداد عادل رو شنیدید. درباره وزرای پیشنهادی مسعود پزشکیان روز گذشته خبرگزاری تابناک وابسته به محسن رضایی در گزارشی فهرست نامزدهای پیشنهادی شورای موسوم به راهبری به ریاست محمد جواد ظریف را منتشر کرده، در میان نامها نام چندین وزیر پیشین هم به چشم می‌خورد که نه در وزارتخانه‌هایی که پیشتر در آن مسئول بودند که برای کار در وزارتخانه‌های دیگر نامزد شدند. مثلا نام اسحاق جهانگیری معاون حسن روحانی برای سمت وزارت نفت و محمد جواد آذری جهرمی برای وزارت جوانان و ورزش به چشم می‌خورد. در فهرست منتشر شده برای وزارت خارجه و اطلاعات که معمولاً با دخالت مستقیم علی خامنه‌ای انتخاب می‌شوند نامی پیشنهاد نشده. مسعود پزشکیان در نخستین حکمی که دیروز صادر کرد، محمد رضا عارف معاون پیشین محمد خاتمی و نماینده پیشین مجلس شورای اسلامی را به معاونت اول خود برگزید. انتصاب آقای عارف به این سمت واکنش‌های بسیاری در پی داشته، از جمله کاربران شبکه‌های اجتماعی به یادآوری اظهارات چند سال قبل فرزند آقای عارف که دلیل موفقیت خود و خانواده‌اش را ژن خوب آنها عنوان کرده بود پرداختند. همینطور واکنش آقای عارف به اعتراضات ضد حکومتی سالهای پیشین و حمله او به مخالفان حکومت اسلامی روز گذشته بار دیگر خبرساز شد. روزنامه جوان هم که ارگان تبلیغاتی سپاه پاسدارانه در مطلب مفصلی درباره حکم معاونت اول محمد رضا عارف نوشته، عبارتی در حکم انتصاب ایشان بود که آقای پزشکیان مرقوم فرمودند اداره جلسات هیئت وزیران با آقای عارف است. جوان نوشته، اگر منظور اداره همه جلسات دولت باشد، معنی و مفهوم آن این است که آقای پزشکیان اصولا در اداره هیئت دولت دخالتی نخواهد کرد. این نکته البته ایرادی به دکتر عارف نیست و اگر اشکال وارد باشد به حکم صادره از مسعود پزشکیان است. و پس مطلب روزنامه جوان رو بازگو کردن. مسعود پزشکیان عصر دیروز در نخستین جلسه هیئت دولت 14 که پس از مراسم تنفیذ ریاست جمهوری تشکیل شد، بار دیگر تاکید کرد که فارغ از دستبندی‌های جناحی باید کابینه‌ای تشکیل داد که به گفته او جلوه وفاق ملی باشد. او در بخشی از اظهارات خود گفت که خاطرات بسیار خوبی از ابراهیم رئیسی دارد. مردم ناراحت شدند، هم از نبود شهید رئیسی عزیز که خب ما خاطره های خیلی خوبی خدمت ایشون داشتیم و ایشون هم به ما لطف داشت. صدای مسعود پزشکیان رو شنیدید. عرض کنم خدمت شما که اولا میخواستم از همه شما خواهش بکنم که در این برنامه شرکت بکنید، اظهار نظر بفرمایید درباره آغاز به کار این رئیس جمهور تازه که با کمترین میزان مشارکت در این انتخابات به کرسی ریاست جمهوری نشسته. وعده و وعید در هنگام انتخابات و تبلیغات بسیار داد و کوشش کرد که توجه آن دسته که فکر می کرد تصور می کنند همچنان
اصلاحات در قالب و در درون جمهوری اسلامی ممکن هست رو جلب بکنه. به هر حال روز گذشته مسعود پزشکیان واضح، روشن، مبرهن، ساده در یک جمله گفت که آمده که سیاست‌های رهبر جمهوری اسلامی رو پیش و پی بگیره. البته حرف تازه‌ای نزد که در هنگام تبلیغات انتخاباتی هم مسعود پزشکیان چنین گفته بود: این جراح ناموفق قلب و عروق که حالا به مقام ریاست جمهوری اسلامی رسیده، در بزنگاهی که علی خامنه‌ای 85 سال است و 45 سال از حکمرانی جمهوری اسلامی میگذره و به گفته مقامات خود همین حکومت، جمهوری اسلامی با بحران مشروعیت دست و پنجه نرم میکنه. علی همدانی هستم. تا بعد.